نمیدونم شما تا حالا با این سیستم‌های صوتی بزرگ که بهش پارتی باکس هم میگن کار کردین یا نه. من تازگی اولین تجربه‌مو با یه دونه از بهترینای این سری محصولات داشتم. میخوام تجربیات خودم خیلی کوتاه با شما به اشتراک بذارم. این شما و این غول سنگین وزن سونی MHC V83D. این ویدیو توسط سونی ایران تقدیم شما میشه. سونی ایران مرجع تخصصی فروش محصولات سونی در ایرانه که در وبسایتش با آدرس sonyiran.com میتونین محصولات اورجینال و بروز سونی رو با هم مقایسه کنین، هر کدوم هم خواستین سفارش بدین تا خیلی زود با ارسال رایگان به دستتون برسه. برم بیام. سلام رفقا، چطورین؟ من حسام بختیارزاده‌ام. امروز همونطور که گفتم میخوایم در مورد یکی از سیستم‌های صوتی سونی، سیستم‌های بزرگ سونی با هم صحبت بکنیم. این سیستم‌های صوتی بزرگ مخصوص جاهای شلوغ، جاهای بزرگ، جاهایی که شما بخواید حجم صدای خیلی زیادی داشته باشین تولید شده. تجربه چند روزه خود من میگه که اگه فرضاً واسه خونه بخواید، واسه اینکه مثلا یک آهنگ ملایم پخش بشه یا اینکه خودتون موسیقی گوش بدین، انتخابای خیلی بهتری دارین. از خود همین سونی، سیستم‌های بوکشلفش، سیستم‌های پخش کننده‌های خانگیش. اما این سیستم بزرگ با این همه امکانات و این حجم صدا شاید مناسب استفاده تک نفره نباشه. اسمش میشه پارتی باکس، یعنی برای مهمونی‌ها و دور همی‌ها، جای شلوغ پلوغ. این حجم صدایی که تولید میکنه، صدای بلندی که تولید میکنه، این بازی تایکایی که روش هستش، سیستم دی‌جی که داره، بعد سیستم کاراوکه خیلی مهیجی که داره، خلاصه مال مهمونیه، مال جای شلوغ پلوغه، ضد آب بودن روش. میتونید، خیلی‌ها رو من میشناسم توی خونه استفاده میکنن برای استفاده خودشون، برای موزیک گوش بدن. اما گفتم توی خود سایت سونی ایران هم شما ببینید انتخابای بهتری هست به عنوان پخش کننده‌های خانگی، برای اینکه تو خونه خودتون بذارید روی شلفی، بذارید روی میزی موسیقی گوش بدین، زیر صدایی بخواد پخش بشه. اما این سیستما کارش اینه که توی مهمونی کارتون را بندازه، توی جای شلوغ پلوغ. اون حجم صدای وحشتناکی که اون بوفری که اون پایین هست، اون سیستم جت باسی که اون پایین هست، حالا در موردش توضیح میدم، برای اینکه بتونه جای شلوغو بتر کنه، اونقدر صداش زیاد باشه و شفاف باشه توی محیطای بزرگ. این برای اونه، جایی که بخوایم کاراوکه بخونید، دو تا ورودی کاراوکه داره، با دو تا میکروفون شما میتونید هر آهنگی رو بذارید، با اون پردازندگی روش هستش میتونه صدای خواننده رو یه خود کم بکنه، اون وقت شما میتونید باهاش بخونید. مسابقه هم داره. اگر این رو گوشه ذهنمون داشته باشیم که مورد مصرف این سیستم‌های بزرگ چی هستش، اون وقت میتونیم که راحت‌تر در موردش صحبت بکنیم و نظر بدیم و کامنت بدیم در موردش دیگه. در مورد مشخصات فنیش اول یه خود بگم. این سری محصولات سونی سایزهای کوچیک‌تر دارن. این سایزی که اینجا هست V83D تقریبا بزرگترینش. البته یه دونه V90 هم هست که از این خیلی بزرگتره، واسه فضاهای خیلی بزرگ کاربرد داره. این سیستم‌های صوتی اونطور که خود سونی میگه آمنی دایرکشنال هستن. یعنی چی؟ یعنی صدا رو توی همه جهات به صورت مساوی پخش میکنن. این خوراک اینه که توی مهمونی‌ها ازش استفاده بکنید یا تو جاهای شلوغ پلوغ، فضای بزرگی رو بخواید با صدای موسیقیتون پر بکنید، میتونید از این سیستم‌های صوتی استفاده بکنید. کارش همینه، برای این تولید شده. از بالا که بیایم پایین 4 تا دونه توییتر داره، 2 تا جلو، 2 تا عقب، برای اینکه بتونه صداهای زیر رو توی همه جهات پخش بکنه. 2 تا مید رنج درایو داره، 2 تا اسپیکر مید رنج داره که این 2 تا مید رنج 2 تا خروجی اضافه از جلو و 2 تا خروجی اضافه از پشت دارن. خود مید رنجا با زاویه هستن، خروجی جلو و خروجی پشت هم داره. همه اینا واسه اینه که بتونه همون آمنی دایرکشنال باشه، یعنی توی همه جهات صدا رو پخش بکنه. یه دونه سابووفر بزرگ پایین داره، باسی که تولید میکنه فوق العاده قویه. 2 تا خروجی جت باس هم پایینش داره، واسه اینکه وقتی صدای باس پخش میشه، علاوه بر اینکه از خود درایو ووفر پخش میشه، از اون خروجی‌ها هم صدای باس خیلی قوی ایجاد میکنه. این دستگاه شما میتونید که با اپش کنترل بکنید. یک اپی داره با اسم فیستبل که شما میتونید قابلیت‌هاشو کنترل بکنید. با بلوتوث کانکت میشه، هم اندروید هم آی او اس. تمام قابلیت‌هاشو میتونید کنترل بکنید، مودهاشو عوض بکنید. و قابلیت دیگه‌اش اینه که موشن کنترل داره. لازم فقط اون اپ ران باشه و اون وقت با موشنایی که توش به صورت پیش‌فرض هستش بتونید دستگاه رو صدا رو کم بکنید، زیاد بکنید، پاز بکنید، پلی بکنید و این دستورهای اصلی موسیقی رو بهش بدید. کاراوکه که داره خیلی جالبه. 2 تا دونه ورودی کاراوکه داره که 2 تا میکروفون همزمان میتونن بهش وصل بشن. محل نگهداری میکروفون هم داره واسه اینکه شما بتونید میکروفون رو وقتی کارتون تموم شد بذارید اونجا، لازم نباشه که
جا ولو باشه رو خود دستگاه بذارید. خوراک مهمونیاست دیگه، یه فضای مفرحی ایجاد بکنه و شما بتونید یه چند ساعتی رو خوش باشین. بازی تایکو، اگه بدونید چیه تایکو، همون تایکو سازای شبیه طبل ژاپنی اصلش، اما این قابلیت اینجا هم هست. شما یه موزیکی رو پخش میکنید، دکمه تایکو رو میزنید و بعد با 4 تا رنگی که روی کنترل پنل بالاش هست میتونید صداهای مختلف این سازا رو در بیارین. اینم خیلی به درد مهمونی میخوره، به درد سرگرمی میخوره که شما بتونید یک سازایی رو اضافه بکنید. در مورد پنل بالاش بگم، پنل بالاش ضد آبه، یعنی اگه شما توی مهمونی یا هر جایی که بودین یه مقدار نوشیدنی بریزه روش، رطوبت بریزه روش، هیچ مشکلی براش پیش نمیاد و با دستمال به راحتی تمیز میشه. علاوه بر اینکه ضد آبه، لمسی هم هستش، یعنی لازم نیست شما دکمه رو فشار بدین، با یه تاچ ساده کار میکنه و باز علاوه بر اینکه لمسی هستش بدون لمس هم کار میکنه. یعنی مثلا شما دکمه دیجی رو میزنید، میرید تو حالت دیجی، با یه سری جسچرایی که توی سایتش دفترچش میتونید ببینید چی هستش، میتونید حالتهای مختلف رو مثلا بچرخونید دستتون رو، پیچ صدا رو کم و زیاد بکنید، یا اینکه مثلا برید به حالت اینسترومنت یه صدای سازهای مختلفی رو در بیارید. یه قابلیت‌های جذابیه، یه فانه، قابلیتایی که بدون اینکه بتونید دست بزنید و لمسش بکنید خیلی میتونه جذاب باشه توی مهمونی. این اسپیکر قابلیت لینک شدن با 50 تا دونه دیگه از مدل‌های مشابه خودش رو داره. یعنی شما اگه فضای خیلی بزرگی باشین که یه دونه جواب نده، تا 50 تا دونه سیستم‌های کامپتیبل و سازگار باهاش با بلوتوث وصل میشه. اسمش قابلیت پارتی چین هستش و مثل زنجیره اینا با هم متصل میشن. شما با یه دونه کنترلش میکنید و دیگه همه‌شون صدایی که این یه دونه پخش میکنن. یه قابلیت مهم دیگه‌اش اینه که دیویدی پلیر داره. دکمه رو میزنید، تره میاد بیرون، دیویدی میذارید و میتونید دیویدی رو پخش بکنید. خروجی HDMI داره، به تلویزیون وصل میکنید، صدا رو از توی این میشنوید و تصویر رو توی تلویزیون. برای فیلم دیدن هم میتونه خیلی، یا مثلا ویدیو پروژکتور داشته باشین تو فضای بزرگ، خیلی میتونه به درد بخور باشه. قابلیت دیگه‌اش لایو ساوندشه. لایو ساوند صدا رو جوری اکولایز میکنه که شما فکر کنید توی کنسرت هستین، یعنی فضای کنسرت و فضای اجرای لایو و زنده رو براتون تداعی میکنه. این سیستم های بزرگ خیلی فانه، خیلی شلوغ و پولو، سلیقه من نیست، اما تجربهش خیلی جذاب بود. اونایی که خیلی تو کار پارتی هن اون کسایی که خیلی مهمونی بروان یا خیلی مهمون میاد توی خونشون، تو فضای بزرگ مهمونی برگزار میکنن، چه فضای باز آوتدور چه فضای ایندور، انتخابی بهتر از این من فکر نمی‌کنم داشته باشن. اگه یه خود شما به جزئیات دقت بکنید، یه خود به کیفیت‌ها دقت بکنید، کیفیت صدایی که میده برای فضاهای بزرگ توی حجم خیلی بالای صدا واقعا بی‌نظیره. اینو دقت بکنید. وقتی شما یک موزیکی رو، یک آهنگی رو با صدای کم دارید گوش میدین، اون دقت و اون ظرافت صدا راحت‌تر شنیده میشه. ولی وقتی صدا میره بالا، دیگه اون سیستمایی که من و خیلی از شما ممکنه بهش عادت داشته باشین دیگه جوابگو نیستن. باید سیستمای بزرگ، قوی، قولاسا مثل این باشن که بتونن کاور بکنن اون صدا رو. این کاریه که به بهترین نحو 83 انجام میده. مورد مصرف من نیست، اما تجربهش جذاب بود. برای یک بار خیلی بر من جذاب بود. سیستم به این بزرگی که 1 متر و چند سانت ارتفاعشه، 2 تا چرخ داره. شما اینو میگیرید و خیلی راحت هولش میدونید، میبرید تو صندوق عقب ماشین میذاریدش، با یه دونه کابل برق وصل میشه و همه ارتباطاتش با بلوتوث. یه دونه که HDMI اگه خواستین به تلویزیون وصل بکنید. این یه تجربه بود که من با این V83 داشتم، برای من خیلی جذاب بود. از سونی ایران متشکرم که این سیستم رو برای من فرستاد. شما اگه میخواین اطلاعات بیشتر و کاملتری در موردش داشته باشین، حتما به وبسایت sonyiran.com مراجعه کنید. اونجا اطلاعات کاملش هست. میبینید تو قسمت سیستم‌های صوتی، اونجا سیستم‌های صوتی میاد، V83 رو توش پیدا میکنید. اطلاعات کاملش هست، جدول مشخصاتش هست، خرید آنلاین هم میتونید انجام بدین. فکر می‌کنم که ارسالش رایگان باشه. یه نکته دیگه، شما که تو یوتیوب دارید این رو میبینید، توی کانال یوتیوب هم من دیدم که حدود 90% کسایی که ویدیوهای منو میبینن سابسکرایب نکردن. لطفاً اون دکمه سابسکرایب رو بزنید، اون زنگ رو هم بزنید، زنگوله رو، که از اومدن ویدیو جدید مطلع بشین. توی اینستاگرام هم همینطور. لطفاً اگه تو اینستاگرام دارید میبینید فالو بکنید که اولین نفری باشید که از اومدن ویدیوهای جدید و استوریوهای جدید مطلع بشید. خیلی متشکرم. توی ویدیوهای بعدی میبینمتون.